Hello. سلام. Today we're in Luke chapter 16. در انجیل لوقا هستیم توی این ویدیو باب 16 صفحه 1360. This chapter follows directly on from chapter 15 where we had those three parables about the lost things. این مسئله دقیقاً بلافاصله بعد از سه مسئله هستش که توی باب 15 انجیل لوقا خوندیم درباره سه مسئله که درباره چیزهای گم شده بودن. And in the context of the story, in chapters 15 and 16, there are a bunch of the bad religious leaders listening. کلاً توی باب‌های 15 و 16 مقدمه داستان اینه که یه سری آدم‌های بد، گروهی از آدم‌های بد و رهبران بد دارن به این حرفا گوش میدن. If you look at the start of verse 1 of chapter 16, it says Jesus told his disciples. آیه اول باب 16 تیکه اولش رو اگر نگاه کنین میگه که عیسی به شاگردانش گفت. But as we'll see, the religious leaders are there and Jesus is telling this for them as well. ولی همونطوری که در ادامه میبینیم رهبرای مذهبی هم اونجا هستن و عیسی داره این حرفا رو به اونها میگه. And it's a parable about how to be a good person with money for, and the things of this life for God. و این مسئله در رابطه با اینه که چطور در رابطه با پول یک انسان خوبی باشیم و در این رابطه درست رفتار کنیم و در رابطه با چیزهای دنیوی درست رفتار کنیم. And how to make sure we have the right attitude to the money and the things of this world. و همیشه مطمئن باشیم که در رابطه با پول و چیزهای مربوط به این دنیا رفتار درستی نشون بدیم. So let's look at the parable. بیاین حالا بریم اون مثل رو با هم شروع کنیم بخوندن. Verses 1 and 2. دعای اول باب 16 انجیل لوقا رو میخونیم. آنگاه عیسی به شاگردان خود گفت توانگری را مباشری بود. چون شکایت به او رسید که مباشر اموال او را برباد می‌دهد، وی را فرا خوانده و پرسید این چیز که درباره تو میشنوم حساب خود را باز پس ده که دیگر مباشر من نتوانی بود. So there are two men. پس در رابطه با دو نفری داره میگه. A rich man and the man who managed all of his money and possessions. در رابطه با یه آدم ثروتمند و یه شخص دیگه که یه جوری مدیر یا مباشر ثروت این آدم بود. And this man was trusted with full legal authority over all the money and possessions of the master. و این مرد ثروتمند این آدم رو کرده بود مباشر کل پولها و ثروت و قدرت خودش. But this manager's been naughty. ولی مباشر درست رفتار نمیکنه. And the rich man calls him in and says, I've heard things about you. و اون ثروتمند هم مباشر رو صدا میکنه و بهش میگه شنیدم چه کارایی میکنی. I've heard you're being bad and wasting my things. شنیدم که بد رفتار کردی و چیزهای من رو داری هدر میدی. And he says, we're going to look at the books and we're going to look at everything you've done and you're going to give an account of what you've done. و الان قراره که به من حساب پس بدی. هر کاری که کردی رو باید برام توضیح بدی. And also I'm going to sack you. و بعدش هم قراره اصلا تو رو اخراجت کنم. So it's not good for this manager. پس میبینیم که مباشره اصلا توی وضعیت خوبی نیستش الان. He's been a bad manager and he's going to be sacked. یه مباشر یه مدیر خیلی بد بوده و قرار اخراجم بشه. And he's worried. و نگرانم هستش. Look at verse 3 and 4. آیات 3 و 4 رو ببینیم. مباشر با خود اندیشید چه کنم؟ ارباب میخواهد از کار بر کنارم کند. یارای زمین کندن ندارم و از گدایی نیز عار دارم. دانستم چه باید کرد تا چون از مباشرت برکنار شدم کسانی باشند که مرا در خانه هایشان بپذیرند. So the manager's worried. پس این مباشره نگرانه. He doesn't know how he's going to earn money. و نگرانه و نمیدونه که قراره بعد از این چجوری با پول در بیاره برای زندگیش. He can't get a proper job because he's not strong enough to do things like digging. نمیتونه کار درست حسابی پیدا کنه چون اونقدری قوی نیست که بخواد کارهای کندن زمین یا چنین کارهای عملی رو قبول کنه و انجام بده. If he's been sacked from this job, people won't give him another money manager job. و اگر از این شغلش اخراج بشه مطمئنا مردم هم دیگه بهش اعتماد نمیکنن که کارهای مدیریتی دیگه ای رو بهش بدن. And he says, I don't want to beg either. و در آخر هم میگه حتی نمیخوام گدایی هم کنم. But he comes up with a plan. ولی یه نقشه ای میکشه. He says, if I can find a way that when I lose my job, others will help me out, that'll be good. با خودش میگه که اگه یه راهی پیدا کنم که بعد از دست دادن کارم دیگران به من کمک کنن و به من کار بدن خیلی خوب میشه. And what he actually says is that if he
does the right thing, he'll make sure people welcome him into their houses. و چیزی که داره میگه اینه که اگر درست رفتار کنه مردم بعد قبولش میکنن. وقتی این شغلش رو از دست داد مردم قبولش میکنن، اجازه میدن که بره و تو خونه هاشون حداقل کار کنه. So even though he has no money, they will look after him. پس یعنی با وجود اینکه خودش پولی نداشته باشه مردم ازش مراقبت میکنن، ازش حمایت میکنن. So let's see his plan. پس بیایم بریم حالا ببینیم نقشه که کشیده چیه. Verses 5 and 6. آیات 5 و 6. پس بدهکاران ارباب خیش را یک به یک به حضور فرا خواند. از اولی پرسید چقدر به سرورم بدهکاری؟ پاسخ داد 100 خمره روغن زیتون. گفت صورت حساب خود را بگیر و زود بنشین و بنویس 50 خمره. So there are lots of people who owe his master money or things. آدمایی رو که چیزهایی به اربابش بدهکار بودن رو صدا میزنه. So he calls the first one in who owes 3,000 liters of oil. اولی رو صدا میزنه، اولین شخص رو صدا میزنه، کسی که 3,000 لیتر روغن بدهکار بوده. And the manager says, tell you what, write down instead 1,500 because that's what you will now owe. بهش میگه به جای 3,000 تا بنویس 1,500 تا، یعنی نصف میکنه اون بدهیش رو. So he halves the person's debt. پس یعنی اینطوری اون بدهیش رو نصف میکنه اینطور. And he's allowed to do this because he hasn't been sacked yet. He's still got full legal responsibility. اجازه این کار رو داره چون هنوز که اخراج نشده و مسئولیت تمام کارهای اون ارباب هم به این شخص داده شده، پس میتونست این کار رو انجام بده. And he does the same thing again in verse 7. آیه 7 رو اگر بخونیم می‌بینیم بازم همین کار داره تکرار میکنه. سپس از دومی پرسید تو چقدر بدهکاری؟ پاسخ داد 100 خروار گندم. گفت صورت حساب خود را بگیر و بنویس 80 خروار. So he doesn't halve it, but he takes off a significant amount of what this person owes. نصف نمیکنه این یکی رو، ولی خب یک بخش خیلی قابل توجهی رو از بدهیش کم میکنه. And evidently he does this with all the master's debtors. با تمام آدم‌هایی که بدهکار بودند به اربابش هم همینطوری رفتار میکنه، همینطور به همشون تخفیف میده. So all these people who owed money or possessions, he makes it so legally they have to pay less. پس یعنی تمامی این آدمایی که قانوناً چیزهای زیادی به اربابش بدهکار بودن رو کاری میکنه که بدهیشون کمتر بشه. He's very clever. کاری که کرد واقعاً هوشمندانه بود. He's not breaking the law. He's legally allowed to do this. قانون شکنی نکرد چون قانوناً اجازه این کار رو داشته که این کار رو بکنه. And he's getting sacked anyway, so it doesn't matter if the master's annoyed with him. و در آخرش هم که اصلا قرار بوده اخراج بشه، پس دیگه مهم نیستش که الان اربابش از دستش عصبانی بشه یا نشه. And because he's done this, everyone will love him and be really happy with him. و به خاطر این کاری هم که کرده الان دیگه همه مردم عاشق این آدم میشن، خیلی خوشحال و راضی میشن از دست این آدم. So when he is sacked, they'll say, you saved us loads of money, come and live with us. تا زمانی که این آدم اخراج بشه، اون آدمای دیگه‌ای که این بهش تخفیف داده بوده بهش کار بدن که این آدم بره حداقل برای اونها کار کنه. This is not moral or honest because he's actually losing his master money. این کار خب به هر حال اخلاقی نیست، درست نیست، چون داره با این کار کلی از پول اربابش رو داره از دست میده. But it's very clever. ولی خب خیلی باهوش بوده که این کار کرده. And the master recognizes this if we read the first part of verse 8. تیکه اول آیه 8 رو بخونیم میبینیم که اربابش هم متوجه این قضیه میشه. ارباب مباشر متقلب را تحسین کرد، زیرا عاقلانه عمل کرده بود. So the master actually compliments him. پس در حقیقت می‌بینیم که تعریف کرد، تحسین کرد ازش. The master isn't happy saying you've done a good moral, a good honest job. از کاری که کرده بود خب خوشحال نبود، اینطور نبود بهش بگه که خب کار خیلی صادقانه و اخلاقی کردی. But he admires the cleverness of the man and says, well, at least you were clever. ولی هوشش رو تحسین کرد و گفت خیلی عاقلانه رفتار کردی. And Jesus has a word to say in the if we read the rest of verse 8. حالا تیکه بعدی آیه 8 رو بخونیم ببینیم عیسی چی میگه. چرا که فرزندان این عصر در مناسبات خود با همعصران خیش از فرزندان نور عاقل‌ترند. So Jesus talks about the people of this world. عیسی پس داره در رابطه با آدم‌های این دنیا صحبت میکنه.
He's talking about the people who are not interested in God. آدم‌هایی که علاقه‌ای به خدا ندارن. And he's saying they are very clever in dealing with their own kind. و داره میگه که اینجور آدم‌ها در رابطه با به دست آوردن چیزهای دنیوی خیلی باهوشن. In other words, when it comes to money or making sure they're sorting themselves out, they're very clever in what they can do. به عبارت دیگه وقتی میرسیم به بحث پول و چیزهای دنیوی برای خودشون به دست آوردن، خیلی عاقلانه و هوشمندانه رفتار میکنن و برخورد میکنن تا اون چیزی که میخوان رو به دست بیارن. Think of all the people who do lots of big schemes of deception, of fraud, of theft to get money for themselves. این همه آدم تو دنیا وجود دارن. فکر کنید بهشون که چقدر فریب میدن دیگران و دزدی میکنن تا اون چیزهایی رو که میخوان رو به هر جوری که شده به دست بیارن. Dishonest people will do very clever things to get money and make themselves better. آدم‌هایی که صادق و امین نیستن هر کاری میکنن تا اون چیزی میخوان رو به دست بیارن. And he says, in this way, they're more clever than what he calls the people of the light. و میگه که در این حالت، یعنی تو انجام یه چنین کاری، خیلی عاقل‌تر هستن اینجور آدما نسبت به فرزندان نور. The people of the light are the saints, the believers. منظور از فرزندان نور همون ایماندارها، مقدسین هستن. But he's saying the bad people, the unbelievers, when it comes to money, are more clever than the believers. ولی داره مقایسه میکنه آدم‌های دنیوی رو با ایماندارها و میگه آدم‌های دنیوی وقتی به حرف پول و این چیزا که به دست میاد خیلی باهوشتر و عاقل‌ترن نسبت به فرزندان نور، یعنی ایماندارها. He doesn't mean that believers should be coming up with bad schemes to get more money for themselves. این به این معنی نیستش که ایماندارها باید از روش‌های بد استفاده کنن تا واسه خودشون پول به دست بیارن. Believers are meant to do good things with money, good things for God, good things for others. بلکه قرار هستش که ایماندارها از پول برای خدا و برای خدمت به خدا و دیگران ازش استفاده کنن. And Jesus is saying in the same way unbelievers are very clever in making themselves better with money, believers should be clever about money in a good way. اینجا عیسی داره میگه که همونطور که آدم‌های دنیوی، کسایی که ایمانی به خدا ندارن، چقدر عاقلانه رفتار میکنن و عاقلانه عمل میکنن تا بخوام پول واسه خودشون به دست بیارن و جایگاه و مقام، ایماندارها باید همونقدر عاقلانه رفتار کنن برای استفاده کردن از پول برای خدمت به خدا و دیگران. And Jesus explains how by using the language from the parable. و عیسی میاد توضیح میده چطور باید این کارو بکنن و از همون زبان همین مثل استفاده میکنه برای توضیح این قضیه. Remember in the parable, the bad man used the money to get friends for himself so they would welcome him into their homes. یادتون میاد توی این مثل این مباشر اومد کاری کرد که بتونه از اون کسایی که بدهکار بودن به رئیسش برای خودش دوست بسازه، یعنی کاری کنه که رابطش با اون آدما خوب بشه و با هم دوست بشن که بعدن که اخراج شد بتونه از این کار استفاده کنه، از این رابطه. Now let's read verse 9. حالا بیایم آیه 9 رو بخونیم. به شما میگویم که مال این دنیای فاسد را برای یافتن دوستان صرف کنید تا چون از آن مال اثری نماند شما را در خانه‌های جاودانی بپذیرند. So you see the same principle. می‌بینید همون قانون رو داره میگه. Jesus says use worldly wealth to gain friends for yourself so that when the money is gone they will welcome you into eternal dwellings. پس اینجا عیسی داره میگه که از این مال و منال دنیوی برای دوست پیدا کردن استفاده کنید تا وقتی که اون مال و منال از بین میره شما رو توی خونه‌های جاودانی بپذیرنتون. So what could these things be? چی میتونه باشه این چیزایی که اینجا گفته؟ Well, eternal dwellings is talking about eternal life. خانه‌های جاودانی داره در رابطه با زندگی جاودانی صحبت میکنه و به اون اشاره میکنه. What Jesus is saying is we should use money in a way that it will lead us getting to eternal life. داره به ما میگه که باید از پول طوری استفاده کنیم که در نهایت ما رو برسونه به زندگی جاودانی. I think he's being very symbolic. به نظر من داره اینجا خیلی نمادین حرف میزنه. He's not saying
use money to buy friends so they will get you into eternal life, because that's impossible. به این معنی نیست حرفش که از پول استفاده کن که دوست به دست بیاری، دوست پیدا کنی که بعد اون دوستا تو رو کاری بکنن که تو وارد زندگی ابدی بشی، چون اصلا چنین چیز غیر ممکنه و آدم نمیتونه یک چنین کاری رو برای کسی دیگه انجام بده. He's being very symbolic. داره خیلی نمادین صحبت میکنه اینجا. He's saying the way we use money should be with a view to make sure that we are getting to eternal life. داره میگه که باید جوری از پول استفاده کنیم و از ثروت استفاده کنیم که مطمئن بشیم در آینده ما رو سوق میده به زندگی ابدی. And he says we should be very clever to do this. We should be thinking about it a lot. و داره میگه که باید در انجام این کار خیلی عاقل باشیم، فکر کنیم زیاد به که چطور این کار رو انجام بدیم. The bad man in the parable was very clever in how to use money to make sure he got a house to live in. آدم بد این داستان خیلی عاقلانه رفتار کرد که چه کار بکنه که در نهایت دوست پیدا کنه که وقتی کارش رو از دست داد حداقل بتونه خونه این دوستاش کار کنه و پول به دست بیاره. We have the same sort of money that the bad person had. ما هم یه جورایی همون پولی رو که این آدم بد داره رو تو زندگی داریم. And Jesus says we're looking to make sure that we get to an eternal house of eternal life. و اینجا عیسی داره به ما میگه که ما باید مطمئن بشیم که از این پول طوری استفاده کنیم که ما رو برسونه به خانه ابدیمون، به زندگی ابدیمون. And we should use money and things of this world to make sure we will get to eternal life. پس باید از پول و این چیزهای دنیوی به گونه‌ای استفاده کنیم که برسونه ما رو به زندگی ابدی در آینده. And we'll see what he means now when we read verse 10 to 12. آیات 10 تا 12 رو که بخونیم متوجه میشیم منظورش از این حرف چیه. آنکه در امور کوچک امین باشد در امور بزرگ نیز امین خواهد بود و آنکه در امور کوچک امین نباشد در امور بزرگ نیز امین نخواهد بود. پس اگر در به کار بردن مال این دنیای فاسد امین نباشید، کیست که مال حقیقی را به شما بسپارد؟ و اگر در به کار بردن مال دیگری امین نباشید، کیست که مال خود شما را به شما بدهد؟ So Jesus first of all gives a very simple principle. پس اولش عیسی میاد یه قانون و اصل خیلی ساده رو بهشون میگه. If you are trusted with little things and prove you are good at that, people will trust you with bigger things. داره میگه که اگر تو چیزهای کوچیک قابل اعتماد باشی، مردم هم بهت اعتماد میکنن و چیزهای بزرگ بهت میسپارن. Whereas if you're dishonest with the little things, no one will give you more responsibility. در صورتی که اگر صادق و امین نباشی تو چیزهای کوچیک، کسی هم بهت مسئولیت بزرگتری نمیده. And in verse 11 he says, so if you haven't been trustworthy with worldly wealth, which is that same word he used in verse 9. بعد توی آیه 11 میگه که اگر در به کار بردن این مالهای دنیوی امین نباشی، از همون کلمه استفاده کرده که تو آیه 9 هم استفاده کرده. If you haven't been honest with this, who will give you the true riches? داره میگه اگر با ثروت دنیوی امین نباشی، در استفاده کردن از ثروت دنیوی امین نباشی، کی دیگه بهت اعتماد میکنه که ثروت واقعی رو بهت بده؟ The true riches clearly are the things of the kingdom, eternal life, the knowledge of God, all these wonderful things. ثروت حقیقی خب میدونیم داره به پادشاهی خدا، زندگی در پادشاهی، علم و دانش مربوط به خدا و زندگی ابدی در پادشاهی اشاره میکنه. And Jesus says if you're not trustworthy with money and things in this world, why would you be given things in the kingdom, greater things to have? و عیسی اینجا داره میگه اگر در رابطه با پول و چیزهای دنیوی قابل اعتماد نباشی، چرا باید به تو اعتماد بشه و چیزهای بیشتر در پادشاهی بهت داده بشه؟ Jesus makes the point more powerfully in verse 13. همین نکته رو تو آیه 13 میاد عیسی باز تکرار میکنه و اهمیتش رو مشخص میکنه. هیچ غلامی دو ارباب را خدمت نتواند کرد، زیرا یا از یکی نفرت خواهد داشت و به دیگری مهر خواهد ورزید و یا سرسپرده یکی خواهد بود و دیگری را خوار خواهد شمرد. نمیتوانید هم بنده خدا باشید هم بنده پول. So Jesus says a very simple message. You can't serve God and money. پس عیسی خیلی ساده داره اینجا یه پیام خیلی ساده میگه نمیتونی هم خدا رو بپرستی هم پولو. Someone who is dishonest with money in this life is doing it because they love money more than God. کسی که توی این زندگی در رابطه با پول و ثروت امین نباشه، این کارو به این منظور انجام میده چون خدا رو دوست نداره و پول رو بیشتر از خدا دوست داره.
Someone who doesn't use their money for good things to help others and help God shows they love money more than they love God. پس کسی که از اون پول و ثروت دنیوی برای خدمت به خدا استفاده نکنه داره نشون میده که پول و ثروت رو از خدا بیشتر دوست داره. So what we do with our money and the things of this life has an effect on our eternal life. پس یعنی کاری که در رابطه با پول و ثروت‌های دنیوی ما انجام میدیم تأثیر داره بر زندگی آینده‌مون و چیزی که در پادشاهی به دست میاریم. Someone who's dishonest with money or doesn't use their money for good shows they don't love God. اگر امین نباشیم، صادق نباشیم نسبت به چیزایی که تو این دنیا داریم، نشون میدیم خدا رو دوست نداریم. So they won't be welcomed into eternal dwellings. واسه همین هم توی اون خانه‌های جاودانی، توی زندگی ابدی پذیرفته نمیشیم. But someone who uses money honestly and uses it for good will be welcomed into eternal dwellings. ولی کسی که صادقانه رفتار کنه و عمل کنه در رابطه با ثروت‌های این دنیا در نهایت پذیرفته میشه در زندگی ابدی تو پادشاهی. And will be given more responsibility and true riches by God. و اون موقع مسئولیت‌های بیشتر و ثروت حقیقی توسط خدا به اون آدم داده میشه. And that's why Jesus tells this whole parable about this dishonest man. واسه همینه که عیسی میاد این مثل رو در کل میگه در رابطه با مباشری که امین نبوده. He's saying, look how much energy and effort and cleverness this bad man put into making sure he had a house. و داره میگه که نگاه کن ببین چقدر این مباشر، این مدیر انرژی و قدرت و فکر و ذهنش رو میذاره و اینقدر عاقلانه تصمیم میگیره تا بخواد برای خودش زندگی خودش رو تأمین کنه. Believers have a greater house waiting for them. ایماندارها یه خونه خیلی بزرگتری در آینده دارن که در انتظارشونه. How much energy and effort and cleverness should they be using with money and things of this world? پس چقدر در مقایسه باید انرژی بیشتری رو صرف کنن توی این دنیا و در رابطه با ثروت‌های این دنیا تا بخوان به اون خونه ابدیشون برسن. To make sure they are received into eternal life. تا در این صورت بتونن در آینده زندگی ابدی رو دریافت کنن. So it's a lesson for all of us. پس این یک درسیه برای همه ما آدما. We get blessed with money or things in this life from God. همه ماها تو این دنیا برکت گرفتیم. خدا به هممون تو زندگی ثروت و چیزایی داده. Some people get more than others. بعضی‌ها بیشتر نسبت به بعضی‌های دیگه دارن. But whatever amount we get, we should be thinking, how can I use this to serve God and to make sure I am being faithful. ولی هر چقدر که باشه ثروتمون تو این زندگی باید همیشه حواسمون باشه که چطور از این پول استفاده کنیم، چطور استفاده کنیم برای خدمت کردن در راه خدا و به دیگران. We should be very wise about this. باید خیلی عاقلانه رفتار کنیم در رابطه با پول. We shouldn't be dishonest and try and gain money badly. نباید امین نباشیم و به روش بدی از این ثروت دنیوی استفاده کنیم. We shouldn't use it selfishly. نباید با خودخواهی ازش استفاده کنیم. We should be wise and use it well to make sure that we are received into eternal dwellings. بلکه باید عاقل باشیم و به درستی از پول استفاده کنیم تا مطمئن بشیم در آینده اون خانه‌های جاودانی یا زندگی ابدی رو به دست میاریم. So let's really think how we use the money and the things of this world. پس بیاین واقعا فکر کنیم ببینیم که پول و ثروت این دنیا رو چجوری داریم ازش استفاده میکنیم تو زندگی. Make sure we are honest and faithful and generous. بیاین مطمئن بشیم که صادق باشیم، ایمان باشیم و بخشنده باشیم. So God will give us true riches. تا اینطوری خدا اون ثروت حقیقی رو بهمون عطا کنه. Thank you. مرسی.